یه ساعت دیگه. حلیم دیگه شد که هیئتی خود بزن داخل این دستی رو حلیم دیگه بابا بنداز توش بکش بالا سوپا بنده خدا گیر کرده بیا برو این تا بسم الله ببین کارتک سره یالا پیش بده چیزت بده آقا موقع چرخیدن گیر نمی‌کنی؟ موقع چرخیدن گیر نمی‌کنی؟ گوشت گوسفند دیگه آره گوساله گوساله و گوسفند یه ذره گوساله است بیشترش گوسفندیه یه پلاستیکی شما گوسفندی میزنه یکیش گوساله
این سفید چیزش رنگاش پیداست اینجا گوشتا رو به حلیم اضافه میکنن و دستگار هم میزنن و روشن شه. با همه حال که سواد کردیم گوشت رو بازم گوشت بازم گیر میکنن. گیر میکنه. این که دیگه حل شد دیگه قاطی شد به هم دیگه قاطی شد و دیگه مشکلی پیش نمیاد. دست من نیست. منجمد شده نیاشی چیه؟ شعله قلمکار کافیه؟ اونا رو ریختی؟ آفوش چیز؟ آش آش این رنگش مهمه. این رنگ یعنی چیه این روغن؟ این روغن قلم گوسفند. اینه که میریزیم داخلش کل مزه آش به همین. باشی بشه این. ده آشه که از پیاز و سبزیجات معطر و اینا چیزی درست یه میشه. مجموعه دیگه بگو. از پیاز و یه سری ادویجات که از هند برای ما میارن و سبزیجات معطر که کلا طعم دهنده آش همه مزه و خوشمزدگی آش به اینه. واسه آش رشته است؟ آره پیاز داغه؟ آره پیاز آش رشته است
حالا این هم مرحله آخره که ما دیگه ایشالا به آش رشتهش رو اضافه میکنیم. به مدت 45 دقیقه میذاریم بمونه تا این رشته قشنگ پخته شه و جا بیفته و لعاب بده به آش. معمولا رشته رو نصف میکنیم ما، البته یه مقدارم درسته میریزیم برای اینکه رشته هامون همش خورد نشه در اثر هم زدن. این میره واسه آماده شدن به 1 ساعت. مواد رو شکر میزنیم با دارچین، شکر و دارچین مخلوطه، یه مقدار میزنیم. بعد روغن کرموشایی که میزنیم مغز اتروبو میده به حلیم. بعدش هم گوشت بوقلمو داریم ریشیش شده میریزیم وسط رو. یه مقدار کنجد هم مشتی میزنیم دورش که بخورن و کیف کنن. این حلیم ماست، این میگن حلیم دایی مهدی که تو ایران هم به شرط میگم که نمونهش نیست.